کرامات عجیب غریب نسبت میدن و دروغ. اما من چیزای خودم میدونم که از بعضی اینا کمتر نیست، شاید اگه بیشتر نباشه، موارد به چشم خودم دیدم و اینا نیست. خب دارم نمیشه گفت نه حالا کراماتی بکنید تئور ارز اینا، نه، چیزای عجیب و غریب در بعضی موارد. مثلا الان یکیش آقای صدق نصرالله نقل کردن برای بحث جنگ 33 یا مثلا بشار، اینا بعضی مؤمنین وقتی علاقه‌مند میشن به چیزی مبالغه زیاد میکنن و از خط صحیح خارج میشن، در حالی که خوباش هست. حالا و یکی از وقتی که میدونن اینطور نیست مؤمنین جلب میکنن، جل تعیینی به اصطلاح تعیینی نیست، یعنی همینجور قهرن به جلب دچار میشه و از یه چیزی میگن آخر چیزی که در میاد. اونایی که میدونن اینجور نیست، مثلا یکی بگه آقا توی خونه 5 متر زندگی میکنه، 4 نفر میاد دارن یه عجب دروغ میگن، نکنه بقیه خیلی دروغ میشه، آقا بزرگه و بعد میگن لابد اونای دیگه‌ش هم درست و امثال این موارد. چون ما از اول انقلاب، یعنی از سال 58 این مطلب منطقه به شکل دیگری بوده، حالا شکل دیگه شد. مثلا در نماز شب ایشون کسی بود عصبی رفته بود جبهه، اون فرد نمیدونسته که این کیه، گفته بود که من محافظ باشه در اتاقشون. ایشون در نماز شب خنجر میزنه، گریه میزنه، به خشمه میفته، میریم حالش میاره، باز دوباره نماز و وقتش گفته بودن این بی انصاف اونا بودن که گفتن که این میدونی کیه و طرف دیگه خلاصه نابود شده بود. حالا از عصبی چیزی بهش ندید. حالا اگر مخالفت بکنم منم خالق، ولی این عرض بکنم این رو برای این گفتم. یه چیزی میخوام بگم، خواستم بگم من با مبالغه خودم مخالفم، اما فرمایشات آقا شاید به خاطر این مدت طولانی واقعا طوریست که اگه فقط همون گفته بشه و فقط کسی کافیه عنوان بندی توش بود، این تمیز صاف تو نفس خوب یک ویدایش هم میشه مثلا کتابیش میکنم وقتی پیاده میکنم، این هیچ نیاز به چیز نداره.